جشنواره فیلم پروین اعتصامی ویژه زنان فیلمساز میگه هفتمین دوره این جشنواره به دلیل نبود بودجه برگزار نخواهد شد. به گفته برگزار کنندگان آثار بیش از 800 فیلمساز زن قرار بود در این دوره از جشنواره به نمایش در بیاد. شش دوره گذشته جشنواره فیلم پروین اعتصامی فرصت مناسبی برای فیلمسازان جوان زن ایرانی بود تا به موقعیتی شایسته در سینمای ایران دست پیدا کنند. هرچند زنان در سینمای ایران برخوردار از پیشینه‌ای قدیمی هستند، موضوعی که دستمایه چند گزارش آینده پیرامون نقش زنان در سینمای ایرانه. گزارشی داریم از بهمن سقایی که با هم می‌بینیم. گرچه زنان ایران جایگاه ویژه و دیرینه‌ای در سینمای ایران داشتند، اما افکار عمومی هنوز آگاهی چندانی از این پیشینه ندارد. نقل است که زنان حرمسرای مظفرالدین شاه نخستین بازیگران زن ایرانی برای بازی در برابر دوربین با یکدیگر رقابت می‌کردند. اما در میان عامه مردم نیز این دستگاه جادویی که به غلط سیم تلگراف خوانده می‌شد، هواخواهان بسیار داشت. میرزا ابراهیم خان صحاف باشی، عتیق فروش خیابان لاله‌زار، نخستین تالار نمایش فیلم را برای عامه مردم در پستوی مغازه‌اش برپا کرد و همسرش نیز مسئولیت نمایش فیلم ویژه زنان را بر عهده گرفت. اما پس از فتوای شیخ فضل‌الله نوری، آنان سالن سینما را تعطیل کرده به خارج مهاجرت کردند. میخوای با من بیای بریم تهران؟ تاریخ سینمای ایران نام صدیقه سامی‌نژاد معروف به روح‌انگیز، بازیگر نقش گلنار در فیلم دختر لر را به عنوان نخستین هنرپیشه حرفه‌ای سینمای ایران ثبت کرده است. روح‌انگیز با بازی در فیلم دختر لر یا جعفر و گلنار، نخستین فیلم ناطق فارسی ساخته عبدالحسین سپنتا، به شهرتی عمومی رسید. در همان سالها آوانس اوگانیانس مهاجر ارمنی همراه با دخترش نخستین مدرسه هنرپیشگی سینما را در تهران راه اندازی کرد. او ریاست بخش زنانی مدرسه آرتیستی را به فخرالزمان جبار وزیری سپرد که پس از پایان تحصیلات دانشگاهیش در رشته سینما از فرانسه و آمریکا به ایران بازگشته بود. فخرالزمان در چندین فیلم از جمله خسرو و شیرین، لیلی و مجنون و چشمان سیاه بازی کرد. در همان سالها اوگانیانس به دنبال دو بازیگر زن برای فیلم حاجی آقا اکتور سینما بود. رقیه چهرآزاد، بازیگر آن زمان تئاتر در ایران، پیشنهاد بازی در این فیلم را رد کرد و در نتیجه اوگانیانس آسیه شریعت‌مداری و قدسی پرتوی را برای ایفای نقش نزهت دختر روستایی و ثریا دختر شهری این فیلم انتخاب کرد. از پی ورود تئاتری‌ها به سینمای ایران، بازیگران زن نمایش نیز به سینما جلب شدند. با این همه تا سال 1335 که فیلمی به نام مرجان ساخته شد، هیچ زن کارگردان در سینمای ایران نبود. در این سال شهلا ریاحی، بازیگر سینما و تئاتر، کارگردانی و تهیه کنندگی این فیلم را بر عهده گرفت تا بعدها نام خود را به عنوان نخستین کارگردان و تهیه کننده زن ایرانی در تاریخ سینمای ایران به ثبت رساند. به هم دروغ میگی. من تا حالا کی بهت دروغ گفتم ننه؟ مشمعتی بقال به هم گفت که تو کارهای بد میکنی. شهلا ریاحی بعد از فیلم مرجان نیز نتوانست به فیلم سازیش ادامه دهد و تنها به بازیگری در فیلم بسنده کرد. فیلم هایی مثل درشکچی و شارلاتان. روایت حضور زنان در سینمای ایران ادامه دارد. بهمن سقایی، صدای آمریکا.